درهای قدیمی قصه های ناگفته ای از عشق و شادی و گاه اندوه را در خود پنهان کردند. هر میخ و شکافش داستانی از روزگاران قدیم را روایت می کند. در این درها رد پای گام‌هایی است که دیگر نیستند، اما یادشان همواره در این قاب چوبی باقی مانده است. بوی چوب کهنه این درها مرا یاد دوران شیرین کودکیم می‌اندازد، دوران بیخیالی و سادگی که در پشت این درها رقم خورد. این درهای چوبی و قدیمی در بعضی از کوچه‌های کندمیز هنوز پابرجاست و با هر بار دیدنش حس نوستالژی و یاد قدیما و خاطراتش در ذهن آدم تداعی میشه. تابستان یلغارشو و کوچه‌های باصفا و درهای قدیمیش واقعا یادش بخیر.